سلام مجدد دارم خدمت همه محصلین عزیز. جلسه سوم پتالوژی سمستر هشتم به ادامه مباحث قبلی که بحث آفات گرومیرول بود. جلسه پیش اگه یاد شما باشه ما این مباحث را یاد کردیم، گفتیم که گرومیرول ها یعنی گرومیرول به چی میکانیزم تخریب میشد. مهمترین میکانیزمی و ای بود، درسته؟ رول آف ایمینو میکانیزم بود، یا مهمترین بخش تخریب گرومیرول انتیجن انتیبادی بود، یا یک انتیجن از بیرون میامد خود انتیبادی یک جا میشد وارد گرومیرول بند میموند، یا یک انتیجن از خود گرومیرول بود یا یک بر گرومیرول خرس میشد. به این میکانیزم ما هر چی داریم انتیبادی داریم که در قابل انتیجن ساخته شده. تا هر چی بحث کردیم بحث همی بحث بوده، به این جنب بحث کردیم. من گفتیم که میتونه یا سب اندوتل باشه یا سب اپیتل باشه، انتیجن انتیبادی، انی انتیبادی و این هم کتبن انتیجنه، یعنی بیشتر فوکس ما رو انتیجن انتیبادی بود. حالا یک بحث دیگه داریم که یک میکانیزم دیگه تخریب هم داریم که اصلا بحث انتیجن انتیبادی نیست، اصلا انتیبادی هم وجود نداره، انتیجن هم وجود نداره، نو ایمیونو کامپلکس، یعنی ایمیونو کامپلکس وجود نداره. ایمیونو کامپلکس عبارت از چیه؟ عبارت از انتیجن انتیبادی همراه با کامپلمنت. یعنی ما به زی تیوری یا به زی نظریه اصلا کامپلکس انتیبادی انتیجن نداریم. اینجا چیه؟ تخریب گرومیرولات توسط چی صورت میگیره؟ توسط اجرات تی، تی لنفوسیت. اگه یاد شما باشه تی لنفوسیت ها، تی لنفوسیت ها تی های الپر داریم، میموری سل داریم و سایتوتوکسیک داریم. تی های سایتوتوکسیک اینا مستقیما میره انساج تخریب میکنن و یک از جمله رد پیوند گردن بیشتر فعال شدن اجرات تیه. تی یعنی تایمس، تایمس یک قده که اجرات تی پیش از اینکه به پختگی برسم به این قده داخل میشم و تمام انساج وجود برای از اینا معرفی میشه که اونا ناشناخته برای اینا نباشه، اونا رو مورد تهاجم قرار ندم. حجرات تی انتیبادی تولید نمی کنم، خود اینا میرم حجره میخورم از بین میبرم. به این میکانیزم به نام سل میدیتد ایمینو گلومیرونفرایتس میگیم، یا به واسطه حجرات ایمینوکامافیتی یا اجرات تی گلومیرولونفریت ایجاد میشه، التهاب گلومرول ها ایجاد میشه. ما به این انتیجن انتیبادی کامپلکس نداریم، پس ایرم یک تیوری شما در نظر بگیریم. تیوری اول سیستم مافیتی انتیجن انتیبادی کامپلکس، تیوری دوم که سبب گلومیرولونفریت میشه سل میدیتد یا میانجی های اجروی که از جمله تی لنفوسیت های هن. یک سری بحث دیگه هم وجود داره که اصلا انتیجن انتیبادی وجود نداره، اجرات تی هم وجود نداره، باز هم گلومیرولونفریت ایجاد میشه. به چی میکانیزم اونا؟ اونا بعضی از اجرات بعضی مواد افراز میکنن که سبب ایجاد التهاب میشن و التهاب میتونه گلومیرول شامل بشه و سبب ایجاد گلومیرولونفریت بشه. نه بس انتیجن انتیبادی کامپلکسه، نه بس اجرات تی، اصلا سیستم مافیت خیلی اینجا رول نداره. اینجا به نام کامپلمنت لوکوسیت میدییتد میگیم. یک ترکیبی داریم که سیستم کامپلمنت C5A، باز شما سیستم کامپلمنت یک مروری بکنیم. C5A سیستم کامپلمنت 20 تا پروتینه که در کبد ساخته میشه، یک مقلقی میسازه به نام سیستم کامپلمنت میگم، که این سیستم کامپلمنت پاسخ دهی سیستم مافیات خیلی افزایش میده، یعنی سیستم مافیات ما تکمیل میکنه. گاهی وقت دو ترکیب از این خودی هم یک جا میشه به نام C5A، یک مرکب یا یک سیستم کامپلمنت میسازه که این اجرات نیتروفیل صدا میکنه، کیموتاکسیس میکنه، یعنی یک چراغی روشن میکنه به نیه که اجرات نیتروفیل به منطقه بیاین. وقتی که نیتروفیل ها منطقه آمادن انزایم های پرولایتیک افراز میکنن، سبب تخریب چی میشن؟ سبب تخریب گلومیرول ها میشن. اینجا نی انتیجن وجود داره، نی انتیبادی وجود داره، نی اجرات تی لنفوسیت وجود داره، نیتروفیل ها سبب تخریب میشن. این به نام کامپلیمنت لوکوسیت میدییتد میگم. یعنی چی؟ یعنی سیستم کامپلیمنت سبب شده که لوکوسیت ها کم نیتروفیل های به منطقه بیان و سبب تخریب بشن. یکم داریم یک
کامپلمنت به نام C5C9 ممبران اتک کامپلکس. این کامپلمنت اصلا وظیفه اینه که تخریب میکنه، این مثل انزایمای پروتیولیتیک عمل میکنه و سبب تخریب جدار گرومرول میشه، یعنی جدار گرومرول تخریب میکنه. پس اینجا ما شما انتیجن انتیبدی هم نداره، مجرات تی هم وجود نداره. بعض وقت مایکروفاج ها و مونوسیت ها سایتوکین ها رفراز میکنن. سایتوکین ها اینا موادی هم که سبب ایجاد التهاب میشن، میتونن سبب تخریب بشن. ترومبوسیت ها یا پلاتلت ها گاهی وقت پروستاگلندین و گروت فاکتور فعال میکنن. اینا وقتی که این مواد رفراز کردن باعث ایجاد چی میشن؟ باعث ایجاد التهاب میشن. همچنین اندوتل، حجرات اندوتل، اپیتل، میزانجیال، اینا هم چی رفراز میکنن؟ گروت فاکتور رو رفراز میکنن، دیگه نایتراس اکساید آزاد میکنن و همچنین اندوتلین رفراز میکنن. اینا هم سه ماده میانجیگرهای التهابه که سبب وجود آمدن التهاب میشه. و همچنین فیبرین ریلیتد پروداکت یا محصولاتی که مرتبط با فیبرینه سبب چی میشه؟ سبب ارتشاه لوکوسیت ها میشه، لوکوسیت ها به منطقه میخواه، تزاید اجروی وجود میایه و ترومبوز به وجود میایه، یعنی استرکچر یا ساختمان خود گرومرولر تخریب میکنه. باشه که ایر به شما بیارم آنه این گرومرول هرگاه مواد التهابی که به دوران خون آزاد بشه به این نیه بیایه، سبب مثلا فرض کنین گروت فاکتور چه کار میکنه؟ حجرات اندوتل رشدی بیش از حد میشه و ای به فیلترشن بریر ما زخامت خور غیر نرمال میکنه. یعنی هر قسمتی از یک قسمتی از گرومرول اگر هضمی استرکچر نرمال چی تعداد حجرات کمتر شه و چی بیشتر شه سبب چی میشه؟ سبب تشوشات کلیوی یا گلومیرولی میشه. مثلا یک التهاب سبب از این میشه که میزان جلسل تعداد زیاد بشه چون خصلت مکروفاج داره، وقتی که زیاد شد گلومیرول ها تنگ میکنه، خود تنگ شد خون کمتر فیلتر میشه، فعالیت گردر مختل میکنه. پس هر عاملی که سبب کاهش یا افزایش تعداد حجرات یا اجزای گلومیرول بشه این تغییرات رو میتونه ایجاد بکنه. پس ما در کل بفهمیدیم که چند عامل سبب تخریب گرومرول میشه، یا سیستم ایمیونیتیه که یا انتیجن انتیبدی کامپلکس یا ای که تی سل های هم یک بخش، یا ای که اصلا سیستم ایمیونیتی ارتباط نداره، سیستم کامپلمنت و بعضی از میدیاتورها سبب ایجاد التهاب تغییرات گرومرولی میشن که اینا رو هم خود شما به این قسمت یادآوری کردیم، من اینا رو به این قسمت یادآوری کردیم. اینا رو خوب دوستا از بر بکنین. مثلا مایکروفاژها و مونوسیت ها چی رفراز میکنم؟ سایتوکین ها رفراز میکنم، سبب ایجاد التهاب میشه. این هم یک کتاب شما یک عکس یک شیمایی که نشون داده، مثلا تی سل ایمیون ریاکشن چه کار میکنه؟ تی سل ها میایه میزان جیل سل تحریک میکنه و مکروفاج ها سبب ایجاد چی میشه؟ نایتراس اکساید فعال میشه و بعضی تغییرات دیگر میاره. نایتراس اکساید و ایکوزانویت ها، ایکوزانویت نایتراس اکساید، اینا سبب فعال شدن التهاب میشه. یا ای که مثلا ایمیون کامپلکس چه کار میکنه؟ کامپلیمنت اکتیویشن سیستم کامپلمنت فعال میکنه، ایمیون کامپلکس C5a نیتروفیل ها فعال میکنه و سبب چی میشه؟ سبب افراز انزایم های پروتئولیتیک. خب خلاصه از اینکه از این بحث بگذریم اینه که التهاب سبب تغییر ساختمان خود گلومرول میشه و این تغییر ساختمان گلومرول فیلتریشن یا جی اف آر چیکار میکنه؟ جی اف آر مختل میکنه. GFR یعنی گرومرو فیلتریشن ریت، به کتاب شمایی ذکر شده. GFR یا گرومرو فیلتریشن ریت یعنی چی؟ یعنی ای که گرومرول ها در یک دقیقه یا فرض کنیم در یک ساعت چند لیتر یا چند سی سی ادرار یا خونر میتونم خونر فیلتر بکنم. با حالت نرمال تا 120 میلی لیتر در دقیقه GFR نرماله، یعنی باید کلیه ها 120 میلی لیتر در دقیقه چکار بکنن؟ فیلتر بکنن خونه. ولی اگر این کاهش پیدا بکنه و این GFR پایین بیایه یا فیلترشن ریت یا مقدار فیلتر خونی که فیلتر میشه از گلومرول ها کم بشه، سبب عدم کفایی چی میشه؟ گرده میشه، عدم کفایی کلیه ایجاد میکنه.
که ما در بعضی از مریضا فیلترشن ریت تا کمتر از 30 تا 50% میشه. به این مرحله دیگه مریض عدم کفایت کلیه داره و سبب از بین رفتن فعالیت های گرده مریضا میشه. این یک مبحث تقریبا مرتبط با مباحث قبل بود و ایران پیشتر به شما تشریح کردم، گفتیم که این یک گرومیروله، یک گرومیرول نرماله، ای سرکولیتنگ ایمینو کامپلکس دیپوزیشنه. یعنی چی؟ یعنی انتیجن انتیبادی که به دوران انیسه کنیم، اینجا به دوران ساخته شده، میاد اینجا ترسب میکنه، یا تحت این دوتل ترسب میکنه یا به تحت ای پی تل ترسب میکنه دیگه، یا ای که اصلا سه کنیم اینجا بخش انسایتو انتیجن، انتیجن های انسایتو. یعنی چی؟ یعنی که به این موقعیت اصلا ما انتیجن انتیبادی کامپلکسی میبینیم نداریم، نه که از بیرون سگون اینجا انتیجن انتیبادی بیامده و اینجا ترسب کرده، ولی ما اینجا فقط انتیبادی داریم. انتیبادی چی داریم؟ اینجا انتیجن های قبلا قرص شده و این انتیبادی ها در مقابل از عکس العمل نشون میده، یا ای که نه اصلا انتیجن قرص شده هم نداریم، انتیبادی در مقابل خود جی بی ام عکس العمل نشون میده، که به نام چی یاد میکنیم؟ گوت پاسچر سندروم یاد میکنیم. پس در کل بفهمیدیم که گرومیرول چی رقم وظیفه خور از دست میده. خب بسه که خود شما شروع میکنیم، بعدا پیش میریم به نام نفروتیک سندرومه، نفروتیک سندروم یا سندروم نفروتیک. این خیلی مهمه، مباحث اساسی ما شما از حال شروع میشه. نفروتیک سندروم، سندروم یعنی چی؟ مجموعه از اعراض و علائم رو میگم سندروم. یعنی مریض یا ما اگر پیش ما یک سری اعراض و علائم مثل 4 اعراض و علائم داشت حکایت کرد، اگر همین اعراض و علائم بود میگیم مریض نفروتیک سندروم داره. مثلا مریضا چی داره؟ مریض داره مثلا فرض کنیم اگر داشته باشه 4 پایه اساسی نفروتیک سندروم چیه؟ 4 اعراض و علائم عمده نفروتیک سندروم، ماسیو پروتئینوریه. مریضایی که مصاب به نفروتیک سندروم هم ماسیو پروتئینوری دارن، یعنی در ادرار از اونا پروتین دیده میشه. در حالت نرمال نباید پروتین به ادرار دیده بشه، پروتین به ادرار دیدن پروتین به ادرار غیر طبیعیه، خصوصا آلبومین، چون وزن سنگینی داره و از امو فلترشن ها، از امو سوراخ های، از امو قسمت های فلترشن نمیشه. آلبومین وزن سنگینی داره، از امو سوراخ های که 70 تا 100 نانومتر خارج نمیشه، ولی به این مریضا چون همین سوراخ ها، همین فلترشن بریر تخریب شده، به خاطر چی داریم؟ ما ماسیو پروتئینوریا داریم، یعنی پروتئینوریا های زیاد، ماسیو. هر گام مریض به در 24 ساعت بیشتر از 3 گرام، بیشتر از 3 نیم گرام ببخشیم، بیشتر از 3 نیم گرام پروتئین به ادرار خود طرح بکنه، میگیم مریض ماسیو پروتئینوری داره، بیشتر از 3 نیم گرام. اگر بیشتر از 3 نیم گرام باشه میگیم ماسیو پروتئینوری داره مریض. اگر 10 تا 30 میلی گرام در 24 ساعت باشه میگیم میکرو پروتئینوری داره. اگر بین فرض کنیم از ببخشیم اگر از بین 30 تا 300 بین 30 تا 300 میلی گرام فی 24 ساعت باشه میگیم میکرو پروتئینوری داره مریض. 30 تا 300 و تا 300 تا 3000 میلی گرام در 24 ساعت میگیم ماکرو پروتئینوری، و بیشتر از 3 نیم گرام میگیم ماسیو پروتئینوری. پس مریضی که به ادرار خود پروتئین طرح بکنه به سه کاتگوری تقسیم میشه، یا میکرو پروتئینوری داره یا ماکرو پروتئینوری داره. میکرو یعنی کم، ماکرو یعنی بزرگ، یکی ماسیو پروتئینوری داره. این مریضا ماسیو پروتئینوری دارن متاسفانه. وقتی که پروتئین به ادرار خود طرح کردم و این پروتئین ها بیشتر از جنس آلبومینه، به خون آلبومین کم میشه، پس اینا هایپو آلبومین ایمی هم دارن، یعنی مو پروتئینی که به ادرار طرح شده به خون اینا کمه و هایپو آلبومین ایمی پیدا میکنم. عرض چهارم چیه؟ لپیدیوری. همچنین به ادرار خود لپید طرح میکنم، یعنی شحمیات رو به ادرار خود طرح میکنم، مندازم و هایپر لپیدیمی دارم. مریضا هم به ادرار خود طرح میکنم شحمیات، هم به سطح خون اینا شحم بالایه. دلیل از این چیه؟ دلیل از اینه دکتر صاحب، وقتی که پروتئین از ادرار طرح میشه، کبد
میخواد به شکل جبرانی پروتینر تولید بکنه، پروتینر آلبومین میسازه، با زیاد میسازه که او بتونه کمبود جبران کنه. و این پروتین به قسم پروتین خالص ساخته نمیشه، به قسم لیپوپروتین ساخته میشه. یعنی چی؟ هم زمان با پروتین شم هم ساخته میشه. به خاطر پروتین طرح میشه و شمیات به دوران خون میمونم. به مو خاطر که وقتی که سطح اینا به خون زیاد شد، مجبور میشه گرده اونا رو از توبول ها طرح بکنه. پس این مریضا مسیف پروتینیوری دارن. مهمترین مشکل همین مسیف پروتینیوری، وقتی که پروتین طرح کردن وجود میای جبران بکنه، لپه دارم میسازه، چون پروتین ها قسم خالص ساخته نمیشن، با لیپو پروتین ساخته میشن. و به خون اینا سطح پروتین ها، چون وقتی ها به ادرار طرح بشه به خون کم میشه، و برعکس شمیات هم به ادرار زیاد میشه هم به خون زیاد میشه. عرض چهارمی که دارم اناسارکاه. اناسارکا یعنی اوزیمای عمومی بدن. انا مثل از این مریض ورم. اوزیما یعنی ورم. اناسارکا یعنی تمام وجود طفل، بیشتر اطفالی درگیر میکنه. طفل ورم داره، تورم داره، اوزیما داره. اوزیمای عمومی پیدا میشه. علت اوزیمای عمومی چیه؟ اوزیمای عمومی در نفروتیک سندروم از سبب تنقیس فشار آنکوتیک خون ایجاد میشه. طوری که شما میفهمیم خود آلبومین یعنی این مرکب آلبومین وظیفه از او چیه؟ وقتی به دوران خونه یک وزن سنگینی داره، سبب از این میشه که فشار آنکوتیک خون بالا نگاه داره. به این وضعیت مایعات به داخل مسافات بین الجلوی فرار کرده نمیتونه. این خصلت آب جذبان را عمل میکنه. وقتی که این نباشه آب فرار میکنه، از اویه فرار میکنه، میره به مسافات بین چی؟ بین خللی یا بین نسجی. وقتی به این مسافات بین نسجی رفت، مریض اوزیما پیدا میکنه. پس دلیل اوزیما کاهش فشار آنکوتیک به خاطر طرح پروتین های و مو خاطر اوزیما به وجود میاد. اوزیما از هم اناسارکای عمومیه. وقتی که اوزیما به وجود میایه، گرده ها میبینم که فشار آنکوتیک کمه، به خاطر کوشش میکنم که سدیم و پتاسیم و الکترولیتار که خصوصا بیشتر آب و نمک، بیشتر سدیم رو جذب میکنم و سدیم آبم جذب میشه، به خاطر از اینکه فشار آنکوتیک پایینه، میخواد که دهانه چیز خود پاکت و ایر بالا نگاه داره. وقتی که نمک و آب رو جذب کرد، وارد دوران کرد، باز پس فرار میکنه، میره مسافات بین الجلوی. به این خاطر این میکانیزم سبب افراط در اوزیما میشه، یعنی اوزیمای مریض هنوز شدیدتر میشه. پس به کتاب شما ذکر شده یک نکته خیلی جالب، افراز معاوضوی الدسترون، کاهش جی اف آر و کاهش ترشح ناتریتیک پیپتاید سبب اعتباس آب و نمک توسط کلیه میگرده. یاد شما باشه که اعتباس آب و نمک به چی میکانیزمه؟ گرده به چی میکانیزم آب و نمک رو حفظ میکنه؟ به خاطر سگپ افراز معاوضوی الدسترون. ما شما میفهمید که الدسترون، شما بخوندیم بس مثلا رفتم که رینین آنجیوتنسین الدسترون یک سیکلیه. رینین آنجیوتنسین الدسترون، هرگاه فشار پایین بیایه همین میکانیزم بالا ایجاد میشه که الدسترون افراز میشه و سبب اعتباس آب میشه. آب رو نگاه میداره، چون به این جمع مریض پروتین طرح میکنه، فشار آنکوتیک پایینه، وجود فکر میکنه که پاکت وعی خلی شده، به او خاطر نمک در توسط الدسترون جذب میکنه. کاهش جی اف آر، وقتی که نمک جذب شد دوباره به دوران خون، خب طبعا جی اف آر پایین میای، ادرار کم میشه. همین کاهش جی اف آر یعنی کاهش ادرار، ادرار مریض کم میشه. ای که کم شد یعنی میشه که مشکل ایجاد میشه. و کاهش ترشح ناتریورتیک پپتید. ناتریورتیک پپتید چیه؟ یک از اوزینات قلبی یک پپتیدی یا یک پروتین افراز میشه که هرگاه می حجم دموی زیاد بشه ای افراز میشه که سبب کاهش حجم خون بشه. ولی چون اینجا حجم خون کم شده، ای چه کار میشه؟ ای کاهش ترشح داره، یعنی سطح ناتریورتیک پپتید پایین میایه، به خاطر از اینکه میخواد که بیشتر دیگه چیکار کنه؟ مایعات جذب کنه. اگر سطح ناتریورتیک پپتید بالا بره، ادرار زیاد میشه. اگر کاهش پیدا بکنه، ادرار کم میشه و برعکس خون پاکت وعی چکار میشه؟ پرتر میشه.
یعنی توسط همین سه میکانیزم گرده سبب چی میشه؟ احتباس آب و نمک به وجود میشه. و هرچه که احتباس آب و نمک هم زیاد بشه، بعد از این بر چون فرار میکنه میره مسافات بین الارضی، او زیما هم زیادتر میشه. پس یک وقتی اگر از شما سوال کردم که افراز که آب و نمک به چی میکانیزم به نفریتیک سندروم احتباس میکنه، بگیم افراز الدسترون، کاهش جی اف آر و کاهش ترشح ناتریوریتیک پپتید. این طفلکی که میبینیم، این طفلک موان نوشته کرده، این نفریتیک سندرومه و قسمت اوربیت جوف پری اوربیتال از اوزیما داره. نفریتیک سندروم مریضا پروتینیوری دارن، در ادرار بیشتر از 3.5 گرم در 24 ساعت ادرار در ادرار از این پروتین طرح میشه. اینجی مریضا هایپرلیپیدیمی دارم، لپیدا خون اینا افزایش پیدا میکنه، پل اسکین فیسور دارم، جلد اینا خشک میشه میشکنه، اوزیما پیدا میکنم، تاکیکاردی پیدا میکنم و استفراغات پیدا میکنم، که مهمترین امو 4 عرض عمده که پیشتر گفتیم، اناسارکا، هایپرلیپیدیمی، هایپوپروتین ایمی و ماسیف پروتین یوری از جمله 4 پایه اساسی تشخیص نفریتیک سندرومه. چرا تاکیکاردی به مریضا پیدا میشه؟ به خاطر که هرچی دانه قلبی کم بشه، باید ضربان قلب سریعتر شه که بتونه جبران بکنه، چون به این مریضا پروتین از ادرار ترم میشه، اورم خود خود مایات ترم چیرم جک ترم میکنه، کاهش میده، به او خاطر اوتپوت هم کم میشه و مسافات بین الارضی مایات زیادتر میشه. نفریتیک سندروم توسط کدو امراض ایجاد میشه؟ ما خود گفتیم نفریتیک سندروم امی 4 عرض عمده به نام نفریتیک سندروم میگن. کدو امراض گلومیرولی امی نفریتیک سندروم ایجاد میکنه؟ سگانیم دوستا، ما چند مریضی داریم، یک پرایمری گلومیرولر دیزیز داریم، یک سیستمیک دیزیز ویترینال مانیفستیشن داریم. یعنی چی؟ یعنی که یک سری امراضیه که فقط گلومرول درگیره، یعنی امراض که سبب نفریتیک سندروم میشه، امی امراض رو باید اسم اینا رو از بر بکنیم. ممبرانوس گلومرول نفرایتیس، این یک مریضیه دکتر صاحبا، ممبرانوس گلومرول نفرایتیس این یک مریضیه که در اطفال 5% و در کایلا 30% 30% سبب نفریتیک سندروم میشه. مثلا اگر پرسان کردم از شما ممبرانوس گلومرول نفرایتیس سبب چند درصد نفریتیک سندروم در کایلا میشه؟ 30%. مینیمال چینج دیزیز، این هم یک مریضیه، مینیمال چینج دیزیز یا تغییرات مریضی، تغییرات کوچک، مینیمال کوچک چینج تغییرات، دیزیز هم مرض، این 65% در اطفال عامل نفریتیک سندرومه، 10% در کایلا. پس شایع ترین مرضی که سبب نفریتیک سندروم میشه در اطفال چیه؟ مینیمال چینج دیزیز. این خیلی مهمه دکتر صاحبا، این خیلی مهمه. ایر بولد میکنه. مریضی سوم فوکال اس سگمنتال گلومرو اسکلروزیس، این هم یک مریضیه، ایر میخونیم باز مشرح، فوکال سگمنتال گلومرو اسکلروزیس 10% در اطفال سبب نفریتیک سندروم میشه و 35% در کایلا. پس بیشترین عامل مریضی در کایلا انمی چیزه، ایران بولد میکنیم و سرخ میکنیم رنگی و ای ممبرانوس پرورایفریتیف گلومرولونفرایتیس، ممبرانو یعنی قشعی، پرورایفریتیف یعنی تکسوری، گلومرولونفرایتیس هم گلومرولونفریت یا التهاب گلومرول. پس ای قشعی، اینا انشالله مشخص جدا جدا اینا تشریح میکنیم به سلایدهای بعدی. و آی جی نفروپاتی، IgE نفروپاتی باش که اصلاح بکنه، نفروپاتی IgE نفروپاتی، اینا 1, 2, 3, 4, 5 مریضیه که سبب نفروتیک سندروم میشه، سبب همون 4 عرض عمده میشه. و بعضی مریضا دیگه هم سیستمیک، مثلا مریضایی که دیابت ملیتوس داشته باشن، قند خون اینا بالا باشه، امایلویدوز داشته باشن، یا ای سیل ای یا سرطان داشته باشن، یا زردی سیاه داشته باشن، هم میتونه سبب نفریتیک سندروم بشن. ما شما این بخش کار نداریم، این بخش رو بیشتر اینا رو فوکس میکنیم میخونیم. پس نفریتیک سندروم رو بشناختیم، نفریتیک سندروم عبارت از مریضی است که نفرون ها را درگیر میکند، گلومرول ها را درگیر میکند که 4
پایه تشخیصی عمده داره این مریضی. ماسیف پروتین یوری داره مریض، پروتین یوری یعنی پروتین به شکل زیاد در ادرار اینا دیده میشه، بیشتر از 3.5 گرم. هایپو البینیمی دارن، البومین خون اینا کم میشه، کمتر از 3 گرم کمتر از 3 گرم فی دیسیلیتر میشه. لیپیدیوری و هایپرلیپیدمی دارم، هم به ادرار شم دیده میشه هم به سطح خون بالا. اناسارکای و زیمای عمومی دارم. این چهار بخش، این چهار پایه خیلی مهمه. از شما سوال میکنیم که چهار ویژگی عمده نفروتیک سندروم یا نام بگیریم، این چهار تا شما ذکر میکنیم. خب این مریضانه گفتیم نه، این مشخصات اینهاه نفروتیک سندروم. ای گرومیرول دکتر صاحب واسه کنیم، ای شریان چیه؟ شریان افرنت میای دور میزنه، دور میزنه بیرون میشه، شریان افرنت میشه. همینجه یورین ریسپیس اگه یاد شما باشه، این بین گرومیرول و کپسول بومن، ای کپسول بومن میگیم، کپسول بومن، بومن کپسول، ای یورین ریسپیس. همینجه چیکار میشه؟ پروتین به اینجه طرح میشه. به خاطر چی؟ که این گرومیرول ها جدارای خراب شده، این کلافه، این پروتین میفته به اینجا، میفته میای به ادرار بیرون میشه به توالت میرن مریسه کنه. چهار پای خصوصیت، چهار خصوصیت عمده، 3.5 گرم فیدی پروتین یوری داره مریض، یعنی به 24 ساعت بیشتر از 3.5 گرم مریض پروتین از دست میده. های ال دی ال داره، یعنی لیپید های خون سطح بالا میره. سیور ادیما یا اوزیمای عمومی یا انسارکا که میگیم. هایپو البینیمیا و سطح البومین خون کم میشه چون به ادرار بیرون میشه دیگه. و این ادرار از این مریضا چیه؟ چربه، یعنی شمیات هم به ادرار خو طرح میکنن. پس مشخصات نفروتیک سندروم رو بشناختیم. و 5 عامل عمده که سبب نفروتیک سندروم میشه، مینیمال چینج دیزیز بیشتر در اطفال، و فوکال سگمنتال گلومر اسکلروز هم بیشتر در کاهلا سبب چیه؟ سبب نفروتیک سندروم میشه. موفق و مؤید باشین.